خب توی این قسمت متوجه میشیم که اصلا زابیکس چی هست، چه امکاناتی داره و ما کجاها باید از زابیکس استفاده بکنیم و واقعا زابیکس کجاها به دردمون نمیخوره. چون ما وقتی راجع به مانیتورینگ صحبت میکنیم بعضی اوقات فقط راجع به این صحبت میکنیم که مانیتورینگ شبکه زابیکس، ولی نه، فقط زابیکس به بحث شبکه در واقع محدود نمیشه و خیلی امکانات گسترده‌تری رو در اختیار ما بذاره. حالا ببینیم که اصلا زابیکس چی هست و چه امکاناتی رو در اختیار ما قرار میده تا توی ویدیوهای بعدی راجع به معماریش و پیکربندی و چیزهای دیگه‌اش صحبت بکنیم. خب خیلی از دوستانی که اومدن توی این دوره میدونن زابیکس چی هست، اما واقعیت اینه که با ماهیت اصلیش آشنایی ندارن و نمیدونن که چه جوری داره این محصول در واقع خدمات خودش رو ارائه میده. بریم اسلاید بعدی به صورت خلاصه بگیم که خب نرم افزار زابیکس یک نرم افزار اوپن سورس یا متن باز هست که برای مانیتورینگ اینفراستراکچر یا زیرساخت‌های آیتی استفاده میشه. دقت کنید نیومده بگه که زابیکس یک نتورک مانیتورینگ تولز یا یک ابزار مانیتورینگ شبکه، اومده گفته آیتی اینفراستراکچر، یعنی کل زیرساختارهای ارتباطی ما رو زابیکس میتواند مانیتور یا نظارت بکنه. اهم از چه چیزی؟ اهم از مثل چه چیزایی؟ شبکه ما، دیوایس های شبکه ما، روترهای ما، سویچ های ما، تجهیزات شبکه ما رو میتونه در واقع مانیتور بکنه، سرورهای ما رو میتونه مانیتور بکنه، اپراتینگ سیستم های ما رو مانیتور میتونه بکنه، ماشین های مجازی ما رو میتونه مانیتور بکنه، پلتفرم های مجازی سازی رو میتونه مانیتور بکنه، سرویس های کلاود سرویس مثل آمازون وب سرویسز یا گوگل کلاود یا در واقع آژور و مایکروسافت رو میتونه مانیتور بکنه و چیزهای دیگه. محدود نمیشود چون این ابزار یک ابزار اوپن سورس یا متن باز هست و قابل توسعه است و هر روز، اینطور بگیم هر روز شاید و لفظ درست تری باشه، هر روز و هر هفته و هر ماه داره ابزارهای جدید و توسعه های جدیدی به این نرم افزار اضافه میشه که امکاناتش رو گسترش میده. خب ضمن این که زابیکس توانایی مانیتور کردن اپلیکیشن ها و سرویس ها رو هم داره. مثلا اپلیکیشنی مثل MS SQL سرور، اپلیکیشنی مثل MySQL سرور، اپلیکیشنی مثل MongoDB یا دیتابیس ها، سرویس هایی مثل Nginx وب سرور، IIS و اکتیو دایرکتوری، چیزهای دیگه. اما واقعیت ماجرا اینه که بچه‌ها چندان زابیکس در حوزه اپلیکیشن مانیتورینگ قوی نیست و قدرت اصلی زابیکس تو بحث نتورک مانیتورینگ هست که بیشتر هم در همون حوزه استفاده میشه. بنابراین بعدها حتما اگر ویدیویی راجع به مقایسه نرم افزار مانیتورینگ درست کردیم میاد متوجه میشید که تو حوزه اپلیکیشن مانیتورینگ ما باید منتظر بشیم که زابیکس یا کسایی که دیولپر زابیکس هستن یا مخاطبینش لطف کنن یه چیزی رو بنویسن که ما بتونیم یکی از اپلیکیشن ها رو مانیتور بکنیم و خیلی تر و تمیز نمیتونه اپلیکیشن ها رو مانیتور بکنه. هرچند که ما داخل این دوره میایم مانیتور میکنیم تا جایی که جا داره و امکانش وجود داره، اما زیاد رو این حوزه روش مانور ندید و به خاطر همین هم هستش که توی اکثر دوره‌های زابیکس و سرویس‌های زابیکس روی حوزه نتورک مانیتورینگ و اپراتینگ سیستم مانیتورینگش بیشتر مانور میدن و توصیه من به شخصه اینه که تجربه من میگه که رو حوزه اپلیکیشن مانیتورینگ و سرویس مانیتورینگ زیاد رو زابیکس حساب نکنید. خب زابیکس بر اساس لایسنس گنو لینوکس ورژن 2 گنو ورژن 2 در واقع ارائه شده و یک نرم افزار کاملا رایگان هست. 100% زابیکس رایگان هست، اما توسعه هایی که روش داده میشه، اپلیکیشن هایی که روش نوشته میشه، اینتگریشن یا سرویس هایی که برای یک بارچگی و زابیکس نوشته میشه، اینها پولی هستن بعضیاشون و باید شما پرداخت کنید. مثلا یک نمونه براتون بگم، زابیکس ذاتاً نتورک سکیوریتی آنالایزر نیست، یعنی توانایی تحلیل امنیتی ترافیک شبکه رو نداره، اما یک شرکتی اومده برای زابیکس نتفلو سکیوریتی آنالیسیز نوشته. یعنی چی؟ یعنی اومده یک نرم افزار تجزیه و تحلیلگر امنیت ترافیک شبکه نوشته و به صورت ادان یا نرم افزار اضافه بر سازمان به کسایی که زابیکس دارن جداگونه میفروشه. خب که اصلا تو سایت زابیکس نیستش، فقط در حد یک اعلان هستش. این رو شما باید براش پول پرداخت کنید، یا معمولا نرم افزارهایی که با در واقع لایسنس گنو ارائه میشن برای رایگان هستن، سبک درآمدیشون، خب اگه دوره لینوکس اسنشیالز من رو دیده باشید سبک درآمدزایی نرم افزارهای اوپن سورس رو اونجا توضیح دادن. میان کاری که میکنن، سبک
درآمدزایی شرکت زابیکس به صورت بای ساپورت هست، یعنی پشتیبانی میتونید بخرید، کانسالتنت میتونید بخرید، یعنی در واقع مشاوره میتونید بخرید، بگید برات بیام پیاده سازی کنم بخرید، سفارش برید براتون ادان یا اینتگریشن یا یک نرم افزار بنویسن براتون، باگشو براتون برطرف کنن و این چیزها و سبک درآمدیش به این شکل است. خب اما زابیکس چی هست؟ ببینید 4 تا کار اصلی که یک نرم افزار مانیتورینگ شبکه، زیرساخت شبکه میخواد انجام بده به صورت یک پارچه در نرم افزار زابیکس قرار گرفته. خب مهمترین کاری که یک نرم افزار مانیتورینگ باید انجام بده دیتا کالکشن یا جمع آوری اطلاعاته. یکی از چیزهایی که در زابیکس خیلی قدرتمند انجام میشه دیتا کالکشن هست که انواع و اقسام روش‌های مختلف جمع آوری اطلاعات داره، از در واقع با استفاده از ایجنتش، با استفاده از در واقع حالا تمپلیت های مختلفی که داره، من میریم جلوتر صحبت میکنیم، خیلی حجم عظیمی از دیتا رو میتونه دریافت بکنه که راجبش صحبت میکنه. بعد از اون دیتا رو نرم افزار مانیتورینگ باید پردازش کنه یا پروسس بکنه. من که به عنوان یک اند یوزر، به عنوان کاربری که در واقع دارم فقط دیتا رو میخوام خلاصش رو ببینم، تر و تمیز شدهش رو ببینم، قرار نیست دیتای خام رو ببینم، پس پردازشش رو هم زابیکس برای من انجام میدهد و در نهایتش من مانیتور میکنم شبکه‌ام رو که چه اتفاقی بیفته، که در صورتی که یک اتفاق بد میفته یا میخواهد بیفتد، خب در شرف وقوع هستش، به من الرت بده و هشدار بده که چه اتفاقی داره میفته، یه اتفاق بد داره میفته و من بهش رسیدگی کنم، که زابیکس این کار رو هم انجام میده مثل سایر نرم افزار مانیتورینگ. اما خب به نظر من یه سری در واقع قابلیت اینتگریشن یا هماهنگی با خیلی از اپلیکیشن های پیام رسان مثل تلگرام یا ارسال SMS یا ایمیل یا در واقع یک پارچه شدن با نرم افزارهای مسنجری مثل اسکایپ میتونه خیلی متمایزش بکنه نرم افزار زابیکس رو. به خاطر همین خیلی قدرتمند هست تو این زمینه. و در نهایت شما قرار نیست یه سری دیتای خام رو ببینید، شما قرار هست دیتایی که پردازش شده رو به صورت گرافیکی خوشگل مشکل ببینید. اون خوشگل مشکل سازیشو در اصطلاح فنی در حوزه در واقع مانیتورینگ شبکه بهش میگن ویژوالیزیشن یا بصری سازی، ترجمه فارسیش بصری سازی میشه. حالا شما خوشگل سازی ببینید. خب یعنی شما دوست ندارید که یه سری عدد ببینید، دوست دارید گراف ببینید. زابیکس به شما یه سری گراف تر و تمیز میده. اگر خودش هم گراف های قدرتمندی نتواند در بعضی از حوزه ها نشون بده، اپلیکیشن های جانبی هستن که به زابیکس وصل میشن، به دیتابیس وصل میشن و میتونن گراف ها و نمایش ها و شماتیک های بسیار زیبایی از داده هایی که داخل زابیکس وجود داره به شما نمایش بدن. یک نمونهش نرم افزار گرافانا هستش که داخل این دوره سعی میکنیم یک پارچه سازی گرافانا و در واقع زابیکس رو بهتون بگیم. پس این 4 تا کار مهم یک اپلیکیشن مانیتورینگ شبکه رو زابیکس به صورت کامل برای شما انجام میده در قالب یک پک. به خاطر همین بهش میگن all in one solution، یعنی یک سولوشن همه چی تو یکی. خب یه پکه. زابیکس ماهیتاً خیلی از دوستان میان میگن آمریکایی، نه، زابیکس شرکتش در سال 2001 در واقع اگر اشتباه نکنم در سال 2005 در لتونی ثبت شد، اومد توسعه پیدا کرد. سال 2012 با در واقع گسترش بحث اوپن سورس و اومدن یک مباحثی به نام دیوآپس و یه سری مباحث جدید که اضافه شد، در واقع محبوبیت پیدا کرد و سال 2012 رسما اولین دفترش رو در لتونی، دفتر دوم رو در ژاپن، سال 2015 در آمریکا، 2020 در برزیل و 2023 در مکزیک 3 تا دفترش رو راه‌اندازی کردن. در دنیا در حال کار هست و نمایندگی خیلی زیادی دارن. فکر کنم بالای 200 خورده نمایندگی در سراسر دنیا از زابیکس وجود داره که در ایران هم فعلا داریم، البته نمایندگی فقط فروش. خب من ادامه ماجرا رو می‌خواستم اسلاید درست کنم، دیدم اسلاید درست کردن برای این کار اشتباه هست، چون سایت خود زابیکس خیلی شسته رفته راجع به این محصول توضیح داده و میخوام بهتون برم داخل سایت زابیکس هم ببینیم چه امکاناتی رو در اختیار ما قرار میده. خب من داخل سایت زابیکس هستم، صفحه اصلی سایت باز هستش، توضیحی که داده میگه the all-in-one open source solution that lets you monitor anything. دقت کنید let you monitor anything، هر چیزی رو میتواند مانیتور بکنن و میری جلوتر متوجه میشید که زابیکس در حوزه مانیتورینگ اینترنت اشیا یا IoT هم خیلی میتواند مطرح باشد. میتوانید شما دزدگیرهای خانگی خودتون، UPS های شبکه‌تون، سیستم های وایپتون، سنسورهای مثلا حرارت
حرارتتون، سنسورهای دماتون، سنسورهای آبیاریتون، همه اینها رو با زابیکس مانیتور بکنید و این قدرت این نرم افزار رو نشون میده. و طبیعتاً به خاطر همین هم است که به عنوان مانیتور anything، یعنی هر چیزی رو میتونه مانیتور بکنه. خب من اول راجع به این صحبت کنم، راهکارهایی که زابیکس داره میده. خب یه سری نمونه کار گذاشته که تو چه شرکت‌های کیس استادی، یعنی میتونید مطالعه بکنید تو چه شرکت‌های پیاده سازی زابیکس درست انجام شده، نظراتشون چی بوده، راجعش مطالعه بکنید. راجع به یه در واقع کلیدواژه‌ای که راجع به زابیکس وجود داره بحث انترپرایز بودنشه. دقت کنید زابیکس یک راهکار انترپرایز است. انترپرایز کلمش یعنی سطح کلان، یعنی در شبکه‌های بسیار بزرگ استفاده می شود. ساختارهای بانکی، مالی، نیروگاه‌ها، در واقع چه میدونم بیمارستان‌ها، سرویس‌های تلکامیونیکیشن یا ارتباطات مثل زیرساخت‌ها، مخابرات، فناوری اطلاعات، سرویس‌های فضایی، حالا آموزشگاه‌ها و جای مختلف، سازمان‌ها و اینها رو میتونیم در واقع در نظر بگیریم به عنوان جاهایی که به عنوان مخاطب زابیکس هستن. زابیکس برای محیط‌های کوچیک اصلا توصیه نمیشه. اگه یک سازمانی واسه چه می‌دونم 100 تا 150 تا 200 تا کلاینت داریم، 20 تا 30 تا سرور داره، من به شخص زابیکس رو توصیه نمی‌کنم استفاده کنید، چون برای شما یک مقدار سخت میشه پیاده سازی این نرم افزار. خب به این شکل راهکارهاش چی از ساپورت اند سرویسز میتونه در واقع سرویس هایی که زابیکس به شما میگه، یعنی شرکت زابیکس از طریق اون درآمد کسب میکنه. هنوز رفتیم راجع به شرکت زابیکس از نظر پشتیبانی فنی میده و ازش پول در میاره، مشاوره میده، پول در میاره، در واقع برای آپگرید کردنشون پول میگیره. میتونه برای شما یک تمپلیت براتون به صورت اختصاصی ایجاد بکنه. راجع به تمپلیت ها صحبت خواهیم کرد در بخش معماری زابیکس که چی هست. واسه بروزرسانی زابیکستون میتونه پول بگیره، توسعه میتونه بگیره، یعنی برنامه نویسی بکنه براتون یه چیز خاص رو بنویسه و پول بگیره. از راه دور میتونه رفع مشکل بکنه، پول بگیره و یک پارچه سازی بکنه با سیستم‌های مختلف و پول بگیره. مثال دارم میگم، زابیکس شما رو میاد با سرویس پرومتئوس یا سرویس گرافانا یا سرویس جایرا یا سرویس های دیگه یک پارچه سازی میکنه که راجع به همه اینها صحبت خواهیم کرد که اینا چی هستن و چیکار میکنن. خب زابیکس خودش دوره‌های آموزشی مختلفی داره، در 3 یا 4 سطح ارائه میده: سرتیفاید یوزر، سرتیفاید اسپشیالیست، پروفشنال و اکسپرت. خب یعنی 4 تا لول دوره داره که یکی از درآمدهای کلان زابیکس تو حوزه آموزش هست که نمایندگی‌های آموزش مختلفی در سراسر دنیا داره. خب که شما بعد از اینکه گذروندید دوره‌ها رو، آزمونش رو شرکت می‌کنید و در نهایت بهتون گواهینامه داده میشه و حتی میتونید ترینر رسمی زابیکس بشید. علاوه بر این دوره‌های هسته‌ای یا پایه‌ای، یه سری دوره‌های در واقع خاص هم داره که حالا بحث‌های برنامه‌نویسی هستش برای یکپارچه سازی، اتوماسیونش و بحث پری پروسسینگ رو که میگیم مثلا چیه پری پروسسینگ، چی هستش، چون من عادت دارم راجع به هر چیزی یکی دو تا جمله صحبت کنم. دیتایی که وارد زابیکس میشه ممکنه خام باشه، فایل لاگ باشه. من این رو خام نمیخوام بهش کسی نشون بدم، میخوام یک سری فیلدهای خاصی که مد نظرم هست رو مثلا نمایش بدم. میام چیکار میکنم؟ یک سری، حالا ان شاءالله میری جلوتر راجع به رگولار اکسپرشن صحبت کردیم، با استفاده از اونها میتونیم بگیم که فقط همین دیتاهای خاص رو که تو خطای فلان هست به من نشون بده. قبل از نمایش به شما یک سری پیش پردازش انجام میشه. راجع به اون امنیت زابیکس هست و شناسایی و در واقع بحث مانیتورینگ با زابیکس با SNMP دوره جدیدی هست که ظاهرا اضافه شده و بهش یکی از سبک‌های درآمدی پس زابیکس هستش که بچه‌ها هم دوره‌های زابیکس هم در واقع راهکارهای زابیکس بسیار گرون قیمت هست. یعنی شما برای یک دوره مثلا سرتیفاید یوزری که اینجا داریم، خب برای یک کمپ یک روزه خب قیمتش 550 یورو، حتی اگر یورو 50,000 تومان هم در نظر میشه، تقریبا 26 میلیون تومان برای یک روز شرکت در کارگاه زابیکس که هنوز نسخه 6 رو داره میگیره. بهتون میگم چرا نسخه 6 رو داره میگه توی ویدیوهای بعدی، به شما میگم که اصلا چرا الان داره نسخه 7 زابیکس میاد خب و برنامه نسخه 8 هم وجود داره، ولی چیزی که تدریس میشه توسط خود کمپانی زابیکس هنوز نسخه 6 هست. میریم راجع به LTS صحبت میکنیم و چیزای دیگه. پس دوره ها و سرویس های زابیکس بسیار گران قیمت هست. الان شما اگر تو قسمت سرویس ها بیاید و سرویس کانسالتنت رو بزنیم، بیاید توی لیستش میبینید برای مثلا پرایسینگ پکیجش برای 10 ساعت مشاوره
نزدیک $3000 میشه نزدیک چقدر 150 میلیون تومان برای 10 ساعت دریافتیشون هست. خب اگر بیان و کاری رو انجام بدن، حالا ریموتش جداتر، آن سایتش گرونتر هست طبیعتا و به این شکل. پس دوره بسیار گرون قیمتی است و ما سعی میکنیم که سرفصل هایی که میگیم تقریبا ترکیبی از همه دوره ها باشه تا کامل ترین دوره‌ای که میتونیم رو در اختیارتون قرار بدیم. خب اینم از این ترینینگ و پارتنرز ها. شما اینجا میتونید در واقع کسایی که با زابیکس همکاری میکنن به عنوان پارتنر رو ببینید، دیستریبیوتورها یا توزیع کننده ها که شما خودتون هم میتونید نمایندگی زابیکس بشید اینجا و کار عجیب و غریب نیست. اگه شرکتی هم داشته باشید و مکاتبه کنید و حق عضویت رو بدید، میتوانید به عنوان پارتنر زابیکس کار بکنید، همونطوری که الان داخل ایران هم پارتنر زابیکس داریم. اما پارتنراش لول های مختلف داره. ببین الان تو ایران هم ما پارتنر داریم، تو جاهای مختلف پارتنرها لول های مختلفی دارن. یعنی ما پارتنری داریم که قابلیت پریمیوم داره، میتونه گواهی نامه های زابیکس رو بده یا فقط فروشنده است. دقت کنید از 200 خورده پارتنر ما خب 100 خورده ایش ریسلرن، یعنی بیشتر از نصفشون فقط فروشندن. اوکی، پس این تو ذهنتون باشه. ترینینگ پارتنرها تقریبا 30 تا بیشتر در دنیا نیستن که میتونن آموزش های زابیکس رو ارائه بدن. اوکی، خب کامیونیتی بس بسیار جذابی هستش که ان شاءالله شاید اصلا میتونیم یک ویدیو جدا راجبش صحبت کنیم. در واقع اتفاقات مثلا سمینارهای آنلاینی که در حوزه زابیکس وجود داره میتونید توی قسمت وبینارها ببینید. ایونت ها در واقع ایونت ها رو من در واقع ثبت نام باید بکنید و واردش بشید. اگر در واقع آپدیتی، بروزرسانی، خبرگزاری چیزی باشه میتونید توی نیوزلترش ثبت نام بکنید. تو قسمت اگر برنامه‌نویس هستید تو قسمت دیولپراش بلاگ و توی قسمت میتونید شما باگ های زابیکس رو گزارش بدید و اگر باگی هم برطرف شده باشه در واقع مشکلش رو بدونید چجوری حل میکنید. و کامیونیتی اریا و فوروم که تالار گفتمانش هست، شما میتونید برید در واقع اونجا سوالتون رو مطرح بکنید و گپ و گفت تخصصی حوزه زابیکس. من کامیونیتی اریا رو بیشتر دوست دارم که فکر می‌کنم با جایرا اومدن یک پارچه‌اش کردن اگر اشتباه نکنم. میتونید اینجا دقیقاً بیاید چیکار بکنید، یک موضوعی رو مطرح کنید به عنوان باگ، اگر اشتباه نکنید اینجا هستش. یک موضوعی رو بله اینجاست که در اصل جایرا هستش. اینجا خیلی قشنگه. شما میتونید در واقع توی داشبوردش بیاید مشکلات رو مطرح بکنید، مشکلاتی که دیگران داشتن هم مطرح کنید، باگ‌ها رو پیدا بکنید و در نهایت مشکلاتتون رو حل بکنید. به صورت کلی گفتم یه اوورویو نسبت به سایت زابیکس بود. نمیخوام راجع به اینا اصلا نمیخوام صحبت کنم، ولی خب بریم همینجا ببینیم زابیکس چی هست. در نهایت میایم پایین میگه خب هر چیزی رو میتونید مانیتور بکنید. نتورک مانیتورینگ که بحث دیوایس های شبکه هستش، روتر، سوئیچ، فایروال، اکسس پوینت، ایکس، ایگرگ، یو پی اس و چیزهای دیگه. سرور مانیتورینگ مربوط به اپراتینگ سیستم هست، خود سرورهای سخت افزاری هستش و چیزهای دیگه. کلاود مانیتورینگ، سرویس های کلاود هستش. من یا اپلیکیشن مانیتورینگ مثل دیتابیس ها، وب سرویس ها و چیزهای دیگه و سرویس که میتونه خود NTP باشه، تایم سرورتون باشه، DNS سرورتون باشه، DHCP سرور و چیزهای دیگه. اگه دقت کنید رو هر کدوم از اینا کلیک بکنم میره توی یک قسمتی به نام اینتگریشنز. خب بعد فیلتر میکنه اون نرم افزارهایی که در واقع میتونه اونجا باز کنه. من راست کلیک میکنم، اوپن رو میزنم، میام تو قسمت نتورک مانیتورینگ زابیکس، میبینم که چون مانیتورینگ نتورک، همون بحثی که اول کار گفتم، چون زابیکس خیلی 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 مانورش رو حوزه نتورک مانیتورینگ هست، صفحه مجزایی برای نتورک مانیتورینگ داره و خیلی روش مانور داره، چون هسته اصلی و قدرت این نرم افزار توی حوزه نتورک مانیتورینگ. اما من وقتی بیام مثلا اینجا سرور مانیتورینگ رو بزنم، خب این خیلی کوتاه‌تر میشه در حد چکاپ کلی سیستم عامل‌ها و اتفاقاتی که روش افتاده و تغییراتش. و وقتی برم تو حوزه کلاود باز هم کمتر میشه خدماتی که ارائه میده و محدود به اژور و آمازون وب سرویسز به همین حد میشه. و وقتی بیام روی اپلیکیشن مانیتورینگ میره فقط توی قسمت اینتگریشن و قسمت اپلیکیشن رو برای من فیلتر میکنه که راجع به تمپلیت ها بعداً صحبت خواهیم کرد. اینها چیزهایی هستند که در واقع زابیکس ما میتواند مانیتور بکند. خب مثلا مایکروسافت آی سرور رو میتواند مانیتور بکند، یا مثلا تو این سرویس هایی که اینجا هستش سرویس ایمیل سرور زیمبرا رو میتواند مانیتور بکند، وردپرس رو میتواند مانیتور کنه. الان اکتیو دایرکتوری اینجا فعال نیست. چرا؟ چون اکتیو دایرکتوری جزء اپلیکیشن هاست و من اگر اینجا بیام سرویس مانیتورینگ رو بزنم، ببخشید سرویس رو بزنم، اکتیو دایرکتوری جزء اینها میاره. پس اینا رو میتواند مانیتور بکند. خب میام پایین میگه زابیکس رو هم میتونید به صورت آن پریمیس هم به صورت کلاود نصب بکنید. آن پریمیس یعنی چی بچه‌ها؟ ترجمهش اصلا چیز مزخرفیه، ترجمهش نمی‌کنم.
وقتی شما یه چیزی رو میتونید نصب کنید به صورت لوکال داخل سازمانتون بهش میگن آن پرمیس. وقتی چیزی رو در سرویس های کلاود فقط میتونید استفاده کنید کلاود بیس هستن. خب زابیکس رو شما هم میتونید در واقع کانتینر داکرش رو نصب کنید، هم میتونید ویرچوال اپلاینس یا اپلاینسش رو نصب کنید، هم میتونید به صورت آفلاین نصبش کنید، هم به صورت آنلاین نصبش کنید، هم از سورس نصبش کنید، هم به صورت در واقع دیگه همیناست دیگه، چیزایی که تو ذهنم بود. یعنی روش‌های مختلفی نصب داره که شما رو محدود نمی‌کنه. ماهیتش انترپرایز، خودش گفته آقا من آماده مانیتورینگ شبکه‌های انترپرایز هستم، بسیار مقیاس پذیر یا اسکیلبل هستم، از یه گوشی ساده من میتونم مانیتور بکنم تا محیط‌های پیچیده سخت افزاری که وجود داره. قابلیت دیستریبیوتد مانیتورینگ یا مانیتورینگ توزیع شده دارم. شما ممکنه که نقشه جهان اینجا در واقع لوگوی یک دنیا رو گذاشته، ممکنه یک شرکت چند ملیتی باشید، یک شرکتی باشید که تو ایران چند تا شبکه مختلف به صورت توزیع شده توی استان‌های مختلف، توی شهرهای مختلف داشته باشه. میتونید اینها رو توی هر کدوم از این در واقع شعباتتون، هر کدوم از این دیتا سنترهای مختلف در سراسر دنیاتون یک نماینده زابیکس داشته باشید، زابیکس اصلیتون، یا اصطلاحاً یک پروکسی داشته باشید. این پروکسی کارش چی هستش؟ به جای اینکه هر کدوم از اون نودهای اون شبکه به صورت یک باره مثلا 10000 تا نود دارید، خب این 10000 تا یه دفعه میخوام برای شما تحت شبکه دیتاشون رو بفرستن، خب ممکنه ترافیک زیادی ایجاد بشه. اینجا میام چیکار میکنیم؟ این 10000 تا مثلا 5 تا دیتا سنتر 2000 تا نودی هستن. خب میایم 5 تا پراکسی داخل این دیتا سنترها رو نصب میکنیم. این پراکسی ها از 2000 تا کامپیوتر اطلاعات رو میگیرن، به نمایندگی از اونها برای من ارسال میکنن دیتاشو و این باعث میشه هم ترافیک کم میشه، هم لذت بخشتر میشه نظارت رو اینها. یه دفعه به جای 10000 تا در واقع لینک ارتباطی فقط 5 تا دارید. ببینید چقدر مدیریت رو قشنگ میکنه. حالا راجع به پراکسی حتما صحبت میکنیم و پیاده سازیش میکنیم تا شما ببینید که چه جوری هستش. و یک رابط تحت وب هم داره زابیکس دیگه. تا سال هاست دیگه تقریبا نرم افزارهای مانیتورینگ همشون تحت وب ارائه میشن، چیز عجیب غریب نیست. پس زابیکس پراکسی این قابلیت دیستریبیوتد مانیتورینگ یا مانیتورینگ توزیع شده رو به شما میده، خیلی لذت بخش است. سکیور اند سیف. خب ببین زابیکس هم توزیع امنیت ارتباطات و امنیت دیتا کار کرده. خب هم میتونه سشن های ارتباطی شما رو بیاد رمزنگاری کنه. یعنی من با ایجنتم، من با در واقع نود هایی که دارم مانیتور میکنم، هاست ها، حالا با لفظ جدیدتر زابیکسی صحبت کنیم، هاست ها، بخوام ارتباط بگیرم میتوانم از طریق چی در واقع ارتباط بگیرم؟ ارتباط پیش‌فرض من پلین تکست هست، یعنی رمزنگاری نشده. زابیکس این امکان رو به من میده که هم از طریق کلیدهای اشتراک مثلا پریشرد کی ها، پی اس کی اصطلاحاً بهش میگن، یا سرتیفیکیت ها بیام رمزنگاری کنم اطلاعاتم و اطلاعاتم به صورت پلین تکست نیاد که کسی نتونه شنود بکنه. در عین حال وقتی میخواد ذخیره سازیش هم بکنه داخل دیتابیس خودش، میتونه ذخیره سازی رو امن کنه تا کسی شنود نکنه. ضمن این که کلی قابلیت‌های امنیتی دیگه به شما میدهد زابیکس. میتونید یوزر تعریف کنید، یوزرها پرمیشن های خصوصی دسترسی خاصی داشته باشن، حتی ترک داشته باشید، ردیابی کنید چه یوزری چه کاری انجام داده و چیزهای دیگه. های اویلیبیلیتی یکی از چیزهای جذابی که در سرویس های زابیکس وجود داره. معمولا در ایران کمتر کسی میاد ازش استفاده کنه چون ما تو سرویس های خودمون موندیم. یعنی ما سرویس های اصلی ما های اویلیبیلیتی نداره، چه بخوایم سرویس مانیتورینگمون. ولی سرویس مانیتورینگ زابیکس این امکان رو دارد که به صورت HA یا های اویلیبل استفاده شه. یعنی چند تا سرور زابیکس وجود داشته باشد که اگر یکیش داون شد روی اون یکی سویچ کنیم و ما اصطلاحاً 24/7 یعنی 24 ساعت 7 روز هفته آپ تایم داشته باشین، زابیکس ما به روز باشه و بتونیم استفاده کنیم. زابیکس بسیار توسعه پذیر و فلکسیبل و منعطف هستش. یعنی چی؟ یعنی شما میتونید انواع و اقسام روش‌های جمع‌آوری اطلاعات رو برای زابیکس داشته باشید یا بنویسید حتی. خب زابیکس انواع و اقسام روش‌های جمع‌آوری اطلاعات، تبدیل کردن اطلاعات، آنالیز کردن اطلاعات و در واقع بصری سازی، اون خوشگل سازی اطلاعات رو داره. می‌بینیم تو بحث کالکت کردن یا جمع‌آوری اطلاعات از هر روشی که فکرشو بکنید میتونید دیتا دریافت کنید. میتونه از SNMP دریافت کنه، میتونه فایل خام دریافت کنه، میتونه فایل XML دریافت کنه، میتونه در واقع چی میگن از طریق SSH دریافت کنه، تلنت دریافت کنه، WMA دریافت کنه و خیلی روش‌های دیگه. پس این انعطاف این ابزار رو نشون میده که چقدر قوی است. و این که یکی از قدرت‌های زابیکس این است که در بحث اوپن سورس، اگر دوره‌های لینوکس من رو اومده باشید جلو کاملا متوجه میشید که من اینجا چی دارم میگم. قدرت یک نرم افزار به تعداد پارتنرها یا همکاراش و تعداد افرادی هست که روی این پروژه دارن کار میکنن که الان میبینید تقریبا بیشتر از 250 تا در واقع نمایندگی در دنیا با
دارن از زابیکس کار میکنن، هر چقدر تعداد اینها بیشتر باشه، درخواست نوشتن سرویس های جدید، درخواست نوشتن امکانات جدید، گزارش باگ های بیشتری روی این سرویس میاد و توسعهش بهتر میشه. خب پس یکی از قدرت های زابیکس این هستش. خب یه چیزی که اینجا گفته integrated with systems you already use، میگه تقریبا با هر سیستمی که شما در حال حاضر دارید استفاده میکنید میتونه یک پارچه سازی بشه. خب تو قسمت کاتگوری ها اگر دقت کنید الان رفتم اونجا گذاشتم ولی اینجا کافیه. تقریبا هر نرم افزاری که اینجا تو این لیست وجود دارد رو زابیکس میتواند مانیتور بکنه یا باهاش یک پارچه بشه. مثلا آپاچی وب سرور، مثلا وی ام ور، حتی اینجا که نوشته تلگرام، اینجا آیکون تلگرام بود، برای ارسال نوتیفیکیشن میتونن از تلگرام استفاده کنن. خب به یک روشی که به هر حال زابیکس ساپورت میکنه برای گرفتن اطلاعات، با یکی از اینا ارتباط خواهد گرفت یا برای ارسال اطلاعات میتونه ازشون استفاده بکنه که حالا جلوتر میبینیم که چیه. و استفاده از زابیکس خیلی ساده هست. حالا ساده بودن جدا، ببخشید من این چیز اینجوری دارم میگم، سالهای اولی که زابیکس اومد، من اولین بار زابیکس سال 2009 یا 2010 نصب کردم، نسخه 3 بود یا 2 بود، اشتباه نمیدونم، حضور ذهن ندارم، ولی واقعا وحشتناک بود نصب کردن این نرم افزار. الان با گسترش تکنولوژی این چیزایی که مسئولین میگن خیلی میخوان راحت صحبت کنن، الان یه اپلاینس ساده است، شما اصلا نیاز به نصب زابیکس هم ندارید، دانلودش میکنید، با وی ام ور میارید بالا، یه رابطه کاربری وب و تمام شد رفت. خب اینا از چیزایی هستش که تو زابیکس میتونیم در واقع استفاده بکنیم، روش‌های مختلف نصب و چیزهای دیگه. به نسبت منابع آموزشیش هم خوبه و میتونید شما حداقل از پس کار خودتون بر بیارید. خب و اینجا رو هم که گفتیم، بریم ببینیم چه چیزهایی رو میتونیم از زابیکس بگیم. بریم مثلا نتورک مانیتورینگ رو بررسی کنیم، ببینیم چه چیزهایی داره. من اینا رو ببندم تا جایی که میشه بچه‌ها، چون خیلی ویدیومون طولانی میشه. نتورک مانیتورینگ، خب زابیکس گفتم قدرت اصلی زابیکس توی همین نتورک مانیتورینگ است. متریک های مختلفی از در واقع شبکه رو میتونه مانیتور بکنه. متریک نمیدونم چجوری ترجمهش بکنم، میشه معیار. خب به زبان ساده‌تر اون چیز مهمی که من قرار هست ببینم رو تو شبکه شما بهش بگید متریک. خب اون چیز مهمی که من به عنوان یک در واقع مدیر شبکه میخوام از یک نرم افزار مانیتورینگ داشته باشم. من از یک نرم افزار مانیتورینگ انتظار دارم که وضعیت لینک من رو به من بگه، میشه یک متریک. من از یک نرم افزار مانیتورینگ میخوام که وضعیت ورود و خروج ترافیک رو به من گزارش بده، میشه یک متریک. من از یک نرم افزار مانیتورینگ انتظار دارم پهنای باند استفاده شده توی شبکه من یا دیوایس من یا ورود و خروجش رو من نشون بده، این میشه متریک. اوکی. و کارهایی که تو انجام میده توی این قضیه، وضعیت اینترفیستون نشون میده، سرعتش رو، پارامترایی که در واقع سرویس با استفاده از SNMP میفرسته، هر چیزی که پروتکل SNMP بفرسته رو میتونه نمایش بده. پکت لاستون، میزان پکتایی که از بین رفته، خطاهایی که وجود داره، درصد خطاها رو میتونه بهتون نشون بده، تعداد TCP کانکشن و میگه حالا از پروتکل SNMP نسخه 1 و 2 و 3 ساپورت میکنه که حالا میریم راجع به پروتکل های مانیتورینگ به صورت جدا یک ویدیو خواهیم ساخت، چون میخوام عمیق متوجه بشید که مانیتورینگ و ناک چی هست و بعد بریم سراغ نصب و ادامه ماجرا. خب میاد پایین میگه خب سلامتی دیوایس رو هم حالا باید برای من بتونه نشون بده تو بحث نتورک مانیتورینگ. ببینید چقدر نتورک مانیتورینگش عظیمه. اویلیبیلیتی و آپ تایم، در اساس بودنش، آپ تایمش، این چند ساعت این در واقع آپ هستش، وضعیت سی پی یو رمش رو نشون بده به من، وضعیت پاور ساپلای یا پاور کامپیوتر نشون بده، اطلاعات مربوط به سیستم رو بده، دما، سنسورهای دمایی که رو سیستم وجود داره، وضعیت حرارت سیستم رو ببینیم، وضعیت فنش رو ببینیم که اینها چیزایی هست که سلامت سیستم شما رو نشون میده در یک نرم افزار مانیتورینگ. و یک نرم افزار مانیتورینگ باید به شما بگه که فن سویچ شما دان شده. یعنی چی؟ شما باید هشدارش رو متوجه بشید که بدونید این فن وقتی دان میشه حرارت میرد بالا و میرود بالا و ممکنه اون سرویس خطا بخوره. قبل از اینکه به مشکل حادی بخوره میتونید برید حلش بکنید. خب در بحث آلرت فرستادن، هشدار فرستادن، میتونه خطاهای غیر عادی، پکت لاس، پینگ، فلان من میتونم تعریف کنم براش. خب بحث الرتینگ بحثیه که در واقع ما یک سری الرت داریم، اینو معمولا بچه‌هایی که مانیتورینگ تدریس میکنن نمیدونم چرا اینو به عنوان الرت نمیذارن. الرتی که داخل خود پنل نرم افزار مانیتورینگ داره نمایش داده میشه خودش الرت دیگه. خب الزامی نداره حتما چیزی برای شما ایمیل یا SMS بشه تا الرت بشه، همون وب اینترفیس یا رابط کاربری گرافیکی داره به شما یک هشدار رو نمایش میده. خب
پهنای باندتون از حد معقول خارج میشه، میتونیم بگیم که الرت بدید. اینا رو هم میتونید تعریف کنید هم چیزی. خب جالبه یه چیزی ازش، این سوپرسید نیست. یه دوستی اومده بود زابیکس دوره تدریس بکنه، درس هم داده بود، بنده خدا حداقل راجب زابیکس یه مطالعه میکردی، بعد دوست عزیز میومد راجبش کورس تدوین میکردی و میفروختی که خودت هم نمیدونی اصلا چی درس دادی. از این بابت عذرخواهی میکنم، واقعا نمیدونم بعضیا با چه رویی میان دوره‌ای رو تدوین میکنن که خودشون نمیدونن چی دارن درس میدن و حتی یه دیوایس هم به صورت معقول مانیتور نکردن. ما یک قابلیتی داریم که اینجا گفته دیوایس مینتیننس و آپگریدز. خب ساپرس کردن آلرت ها، یا من میگم ببین من یک فرایند، حالا در سطح خیلی کلان اینو دارم میگم، یک دیتابیس رو میخوام آپگرید کنم. خب برای آپگرید کردن این دیتابیس خب مجبور هستم سیستم عاملم رو دوبار ریستارت بکنم و سرورم رو ممکنه خاموش روشن بکنم. خب یعنی چه اتفاقی افتاد؟ سرور من یک آلرته چون خاموش روشن شده، سیستم عامل من چند بار خاموش روشن شده آلرت داره. من چون میدونم این آلرت داره جنریت میشه، ایجاد میشه، میام توی میگم به خود زابیکس اعلام میکنم، میگم این حالت، برو تو حالت مینتیننس، من دارم تعمیرات انجام میدم، نگهداری انجام میدم، برای من هشدار صادر نکن تا یه مدت برای این سرویس. خب یا همچین چیزایی. یا یه کار قشنگ میتونیم دپندنسی تعریف کنیم در حوزه الرت ها. دپندنسی ها خیلی لذت بخشن و باعث میشن که ما نویز اصطلاحاً یعنی الرت ها و در واقع اتفاقات الکی، الرت های الکی نگیریم. مثلا دارم میگم من با شبکه مثلا نمایندگی بوشهرم خب مشکل دارم، روتر بوشهر من که ارتباط وسط منو برقرار میکنه اختلال میخوره، خب خراب میشه. خب نرم افزار مانیتورینگ من چون دیدی نداره که وابستگی های این روتر چی هست، هر چیزی که، هر سرویسی که، هر سیستم عاملی که توی دیتا سنتر در واقع بوشهر وجود داشته رو خطا اعلام میکنه. خب الرت میده، در صورتی که ما سرویس ها به مشکل نخوره، فقط روتر رو به مشکل خوره. توی این همچین شرایطی مثلا زابیکس این قابلیت داره، من میام وابستگی تعریف میکنم، میگم سرویس فلان وابسته به روتر هست، اگر دیدی روتر در دسترس نیست برای اون سرویس خطا صادر نکن. خیلی لذت بخشه، باحاله. و نمونه در واقع ما میتونیم یه بیسلاین به زبان ساده میشه چک لیست یا یک الگو. خب من میتونم تعریف کنم بگم آقا ترافیک شبکه من نرمالش 10 مگابیت پر سکند، اگر دیدی شده 15 تا توی یه چند دقیقه خاص برای من الرت صادر بکن. و یکی از قابلیت‌هایی که چند سالی هست که توی زابیکس اضافه شده با استفاده از ماشین لرنینگ یا یادگیری ماشین اومدن انومالیز رو توی شبکه تحلیل میکنن، یعنی رفتارشناسی ترافیک شبکه انجام میدن با استفاده از زابیکس و تشخیص میدن که آیا اتفاق در واقع افتاده یا نیافتاده. این چیزی که توی نرم افزار مانیتورینگ زابیکس اضافه شده در واقع چیزهایی هست که توی نرم افزارهای IDS IPS تشخیص نفوذ و جلوگیری از نفوذ وجود داشته، ولی خب آوردنش توی اینها قرار داره. خیلی از ابزارهای امنیت رو به عنوان ابزار دیسکاوری هم در زابیکس استفاده کردن. مثلا بعضی اوقات برای شناسایی سیستم عامل زابیکس میاد از نرم افزار Nmap استفاده میکنه، یک سکیوریتی اسکنره. اوپن سورس بودن این لذت‌ها رو هم داره دیگه. خب حالا الرت صادر میشه، الرت برای چه کسی صادر بشه، برای چه گروهی صادر بشه، قرار چه اتفاقی بیفته. خیلی باحاله، میتونه طبقه بندی کنه الرت. مثلا میگه اگر یک دستگاه شبکه داون شد، اول یک رمدییشن اسکریپت اجرا کن. رمدییشن اسکریپت یعنی یک کاری رو خودت انجام بده. دیدین اینایی که مثلا ویندوزشون به مشکل میخوره یه ریستارتش میکنن، زابیکس این کارو، این قابلیت رو داره که خودشه که اسکریپتی رو روی سرویس مد نظرمون اجرا بکنه. خب مثلا دارم میگم سیستم عامل ویندوز من 10 دقیقه است اتفاق در واقع هیچ ریسپانسی نداره. خب زابیکس خودکار میتواند یک دستور ریستارت شدن یا ریبوت شدن برای اون سرویس بفرسته. ریبوت میشه میاد بالا، اگر درست شد اوکی، اگر درست نشد اینو بهش میگن رمدییشن اسکریپت. درست نشد 10 دقیقه بعد به در واقع سرتیم ناک یا نتورک اپریشن سنتر، مرکز عملیات نظارت بر شبکت اطلاع بده. 20 دقیقه گذشت به مهندس شبکت اطلاع بده. 1 ساعت گذشت به تیم، به منیجر تیمتون اطلاع بده. یعنی یک سلسله مراتب ارسال در واقع الرت داره. خیلی لذت بخشه، خیلی باحاله. یعنی تو هر لولی داون تایم داشته باشی شخصیت خاص مد نظرمون باید مطلع بشه. خب مثلا توی بانک هستی، خب ما هلپ دسک رو داریم، بعدش مثلا ادمین رو داریم، بعد مثلا چه میدونم مدیر آیتی رو داریم و بعد مشاور فناوری اطلاعات. مثلا برای هر کدوم از اینا توی یک سری از در واقع حساسیت ها ارسال اطلاعات داشته باشیم. خب
و در واقع بحث دیتا ترانسمیشن هستش، نحوه انتقال دیتا رو گفته اینجا. ما میتونیم رفرش ریت تعریف بکنیم به صورت پیش‌فرض، مثلا در چه مدت بازه‌های زمانی بره دیتا رو جذب بکنه، بگیره و بیاره، یا در چه فرمت هایی بگیره و بیاره. معمولا بچه‌ها اینجوری بهتون میگم کمتر کسی میاد دیتای اون حالا اصطلاحش بذاریم تریگر که بعداً راجبش صحبت میکنیم، یا تمپلیت، یا در واقع آیتم، کمتر کسی میاد این آیتم هایی که توی زبیکس وجود داره رو دستکاری بکنه و کاستومایز کنه. چرا؟ چون خیلی کامل و جامع، هرچند ما به شما میگیم که چجوری اینا رو کاستومایز بکنه و میبینید دیگه کلی چیزهای دیگه راجع به گراف کشیدن و در واقع تمپلیت هایی که اعمال میشه، راجع به تمپلیت ها صحبت میکنیم. قابلیت باحالی که داره، میتونه اتوماتیک نتورک دیسکاوری داشته باشه، یعنی بر اساس یه سری پروتکل‌های مثل SNMP و حتی SNMP خالی هم نه، میتونه فقط پینگ هم باشه، حتی میتونه در واقع ICMP هم باشه، بره تشخیص بده که دستگاه جدیدی به شبکه شما اضافه شده، پیداش بکنه، بیاد بر اساس اون یک در واقع اضافه کنه دستگاه رو، کم بکنه و چیزهای دیگه، طبقه بندی کنه دستگاه ها رو. این قابلیت ها رو داره که با همه اینا ترجیحاً کار خواهیم کرد. این از نتورک مانیتورینگشون بود، اپلیکیشن مانیتورینگ و سرویس مانیتورینگ. این کلیاتی بود که راجع به زبیکس خواستم بدونید تا بدونید وضعیتش چجوری هست. خب الان تو سایت زبیکس میرید نوشته زبیکس 7.0 آلفا فلان. خب من راجع به در واقع نسخه های زبیکس توی ویدیو بعدی توضیح خواهم داد. در همین که الان بدونید که زبیکس چی هست، چه کاربردی داره و ماهیتش چی هست، برای من برای این ویدیو کفایت میکنه. خب امیدوارم مورد توجه شما قرار گرفته باشه. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.